They're called gypsy. Have you ever heard of them? Have you ever get some? It's the same answer. ما به خدا ازمه دمردن خود رضا شدیم از دست بی زمینی را این صبح اگه کوچ کنیم ما اطفالای ما چی رقم زندگی بکنه کجا بریم آرزوی ما همه است که ما هم قطار انسان ها زندگی بکنیم زمین داشته باشیم اطفال ما مکتب بخونه درس بخونه ما هم در دولت در کل کارا حق داشته باشیم میکنیم گیران میکنیم یگامخی ما میگویم ما مردم هم همه دیگه مردم ها واره یک پرچه زمین باشه یک سعی زندگی کنیم بچه های خود مکتب بانه شما بیاختش نه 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 ن